درود خدمت دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به لایف تریت خیلی خوش اومدین. امروز سه‌شنبه 28 جولای 2026 هست. اولین روز کاری این هفته ما هست. دیروز متاسفانه برقا رفت، من نتونستم معامله کنم، اما امروز حالا اونجوری که از توی سایت من آمار گرفتم ساعت 6 برقا میره، یعنی 1 ساعت وقت داریم که معامله بکنیم وگرنه برقا میره. در هر صورت میخوایم که امروز لایف تریدمون رو به اشتراک بذاریم، بریم ببینیم که بازار تو چه وضعیتی هست و چجوری حرکت کرده. امروز اخبار اقتصادی مهمی نداریم، یه دونه اخبار شاخص اعتماد مصرف کننده رو داریم که تاثیرگذاریش متوسط هستش دیگه. اخبار خاصی نداریم. برای فردا اخبار فدرال رزرو و نرخ بهره منتشر میشه. حالا قراره که به همون عددی که قبل بوده بمونه. در هر صورت بریم ببینیم که بازار چطوری حرکت کرده و ما چجوری میتونیم امروز کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشید. خب عرضم به خدمت شما که بله میبینید که بازار به شدت صعودی بوده. دیروز یه صعودی کرد، ریزش کرد، یه کندل دوجی ساخت. حضورتون عرض شود که امروز ولی یه کندل فوق العاده قدرتمند ساخته تا الان. باید ببینیم که ادامه میخواد بده. سقف دیروز رو که شکوند داره میرسه به سقف 2 هفته پیش، خیلی پرقدرت داره صعود میکنه. باید ببینیم که حالا میخواد اصلاح بکنه. اگه اصلاحی بخواد انجام بده توی باز شدن بازار اون اصلاح رو انجام میده دیگه. ما خیلی با احتیاط باید وارد بشیم. حالا ما طبق پلنمون کارمون رو انجام میدیم، سعی میکنیم که همراه بشیم با بازار. بریم تایم 4 ساعتمون رو ببینیم. بله فوق العاده قدرت. من صبح یه نگاهی کردم به بازار و این لگ رو مشخص کردم، اما خیلی پرقدرت اینجاها بود، توی 50% بود که من مشخص کردم که میبینید چه کندل پرقدرتی هم زده و بسته دیگه. احتمال داره که حالا یه اصلاحی بخواد بکنه و ادامه حرکتش رو بره. البته ممکنه تا این سقف بخواد بیاد. بله تقریبا میشه 52600، حدود 52600 عدد روند هم هست. باید ببینیم که آیا میخواد به اینجا برسه و بره بالا. در حال حاضر لگ اصلی من این لگ هست، اول سقفش فعلا مشخص نیست. بعد ببینیم که سقفش کجا میشه. البته فعلا این سقف رو درست کرده، من همین رو مشخص میکنم. در واقع لگ رو بخواید حساب بکنید لگ میشه از اینجا. این میشه لگ اصلی ما. این نظر میرمش این ورتر. الان در واقع این لگ اصلی ما هست که میتونه اصلاح بکنه حتی تا 50%ش، اگر که سقفش رو اینجا تثبیت بکنه. حالا فعلا که این کندل هنوز حالا یه اصلاح ریزی کرده دیگه، میتونه که ادامه پیدا بکنه به بالا. خب بریم تایم 1 ساعتمون رو ببینیم. بله من سقف و کف‌هایی که مشخص کرده بودم، این لگ الان تغییر کرد. به همینجا من میبرمش. سقف روز، اینم کف روز هست و فعلا همینه دیگه. حالا این کف رو من میبرم واسه روز قبل. این لگ مهم ما هست برای امروز. ما فعلا توی این لگ هستیم تا ببینیم که بازار میخواد چجوری حرکت بکنه. تو تایم 1 ساعته الان یک ریزشی کرد کامل. این حضورتون عرض شود که گپی که ایجاد کرده بود رو دیروز اومد پر کرد. دیروز خیلی فرصت خوبی هم بود، ما میتونستیم وارد بازار بشیم، ولی خب دیگه برقا نبود دیگه. خدمتتون عرض شود که خیلی هم پرسرعت اومد و گپ رو پر کرد و صعود خیلی پرقدرتی کرد امروز دیگه. تایم 1 ساعت همون رو هم مشخص کردیم. حالا بریم تایم 15 دقیقه تا ببینیم که لگ های مهممون کدوم میشه. خب من در حال حاضر اینجا رو مشخص میکنم. این که کف روز هست و حضورتون عرض شود که این سقف رو هم فعلا سقف روز هست مشخص میکنم، ولی داره بهش حمله میکنه. حالا باید دید که چجوری میخواد عکس العمل نشون بده. خب اینجا نقدینگی زیاد داره دیگه. نکن اینجا FVG درست کرده، اینجا FVG خیلی پرقدرت، دوباره اینجا FVG. این اوردر بلاک فوق العاده معتبریه، به شدت معتبره. اینجا هم تقریبا این اوردر بلاک معتبری هست، چون حضورتون عرض شود که
این اوردر بلاک قبل از شکست این سقف تشکیل شده و باعث شکست شده. پس برای من اهمیت زیادی داره این اوردر بلاک. بعد بریم تو تایم خدمت شما هر ساعت 5 دقیقه ببینیم که چه نقاطی رو داریم. تایم 5 دقیقه خودمون نقاطمون رو مشخص کنیم. نقاط زیادی داریم. من فعلا این کف رو مشخص میکنم. به چه علت؟ به خاطر اینکه خدمت شما عرض شود که این اوردر بلاک هنوز این FVG هنوز دست نخورده مونده. یعنی هیچ خدمتون عرض شود که تاچی بهش نشده، یعنی مصرف نشده اصلا. این اوردر بلاک هم به شدت اوردر بلاک مهمیه. ببینید این نقطه همون نقطه‌ایه که اوردر بلاکی که من توی 15 دقیقه گفتم مثلا مهمه، توی اینجا میتونیم بهینه‌اش بکنیم دیگه. یعنی این FVG با این اوردر بلاک برای من به شدت مهم هستن. ممکنه بیاد حمله بکنه به اینجاها، از همینجا بکنه ادامه مسیرش رو بره بالا. چون الان نگاه بکنید این FVG مصرف شده، اینجا مصرف نشده، ولی خب مسیر زیادی رو داره. اگر بخواد بریزه که بخواد بیاد اینجا رو پر بکنه، این اوردر بلاک هم به شدت مهمه و این FVG با همین اوردر بلاک همپوشانی داره واسه ما خیلی مهمن. یعنی بعد از این نقطه واسه من خیلی مهمه. باید دید دیگه. اگر که بخواد اصلاح بکنه باید ببینیم چجوری میخواد اصلاح بکنه دیگه. ولی اینجاها من فروشنده نیستم، مگه اینکه اینجا فیل بشه این بیاد پایین دیگه. اون سناریوی من کلا اگر که بیاد زیر این دیگه کلا بسته میشه. من احتمال میدم تا اینجا هم بخواد بیاد پایین. یعنی اگر این نتونه نگرش داره احتمالاً تا اینجا بخواد بیاد پایین. فعلا حدوداً 8-9 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من نقاط رو مشخص کردم و بعد ببینیم دیگه. بذارید من این سقف رو هم مشخص بکنم، سقف روزمون رو. خب فعلا الان این سقف و کف برای من خیلی مهم هستن. بله اینجا این سقف رو داریم که آخرین الان یعنی اینجا گیر کرده، آخرین سقف قبلیه. اگر اینو بشکنتش تا اینجا چیز خاصی نداره، یعنی تا بالای این سقف جلوگیری خاصی نداره، یعنی FVG یا مثلا نقدینگی خاصی نیست جز همین بالای این سقفه که نقدینگی هستش. احتمال داره اگر اینا کامل بشکنه بالا سرش، بزنید دقیقا ببینم چه عددیه. 724 دقیقا همونه. احتمال داره نقدینگی بالای همونو برداره اگه بخواد بیاد پایین اصلاح کنه. احتمال هم داره که بشکناتشو بالاش ثبت کنه و یعنی دیگه بره واسه برداشت نقدینگی سقف بالاتر. باید ببینیم که چجوری میخواد حرکت بکنه. من نقاط رو مشخص کردم. بذارین این کف‌ها رو مشخص بکنم. FVG برای من مهمه که هنوز مصرف نشده و این اوردر بلاک باید دید دیگه. باید تاییدیه بگیریم دیگه برای ورود. باید تاییدیه بگیریم چون خیلی هم هست که حرکت کرده امروز، ممکنه که اصلا بخواد اینجا بازی کنه. یعنی سقف و کف ها رو نقدینگیاشون هی بزنه، هی سقف بسازه نقدینگی سقف بزنه، کف بسازه نقدینگی کف بزنه، همینجا هی بازی کنه. یه مدتی ممکنه 1 ساعت بیشتر وقت نداریم. اگر نشه ممکنه هم هست اصلا معامله گیرمون نیاد دیگه. اگر که اون حرکتی که من دوست دارم رو انجام نده، اون چیزی که میخوام ببینم رو انجام نده، ممکن اصلا معامله نکنیم. ببینیم که چه اتفاقی میفته دیگه. خب حدوداً 5 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من فعلا استاپ میکنم ویدیو. با باز شدن بازار مجددا در خدمتتون هستم. خب درود مجدد خدمت دوستان. حدوداً 40 ثانیه دیگه بازار باز میشه. بله یه نشونه هایی داره میده که میخواد اصلاح بکنه. حالا ببینیم که این کندل چطور بسته میشه. ما فعلا با احتیاط عمل میکنیم چون خیلی حرکت کرده به سمت بالا، میتونه که بیاد پایین. ببینیم که چه عکس العملی نشون میده به این نقاط ما. چون خیلی حرکت کرده میتونه که اصلاح بکنه. حالا این نقطه واسه من خیلی پر اهمیته. خب رسید به FVG ما، خیلی هم پرقدرت رسید.
ما می‌رسیم ببینیم این کندله چجوری میخواد بسته شه. ما که تو این کندل نمیتونیم اصلا وارد بشیم چون هم خیلی حرکت کرده، مگه اینکه پرقدرت حرکت کنه بره بالا، من بالای سقف بتونم وارد بشم توی این کندل اگر بخواد حرکت کنه بره بالا. الان رسید به افیجی 1 ساعته، میتونه تا 50% هم حتی بیاد. بله پرقدرت داره میاد پایین، اینقدر این بالانس ایجاد کرده که میتونه دیگه بیاد. فعلا افیجی 15 دقیقه دست نخورده است، همینجا تو 5 دقیقهش مصرف شده. خب 45 ثانیه دیگه حدودا این کندل بسته میشه. ببینیم که چجوری بسته میشه و کندل بعدی چه ریاکتی داره. چه یه مقدار باید صبوری بکنی چون به همون شدت که الان اومد بالا اصلاح کرد ممکنه بیاد پایین. یه نشونه ازش ببینم، یه تثبیتی ازش ببینم. من این کف رو اینجا مشخص میکنم. الان اگر حمله بکنه به این کف و بشکنتش من وارد میشم. الان در واقع سقف و کف من اینجا شد. من آپدیت کردم. ولی یه مقدار تکلیفمون مشخص تره که ببینیم که میخواد نزول بکنه یا صعود. این به همون سرعت که رفت بالا همون اومد پایین. حالا باید ببینیم این کندله چجوری بسته میشه. این میتونه تعیین کننده باشه. من فکر میکنم که بخواد بیاد تا اینجاها اصلاح بکنه. حالا من زیر این کف دیگه موظفم که وارد بشم. من وارد یک معامله فروش شدم بچه‌ها. محل پرقدرت داره میاد بالا. ما حالا تو طبق دیدگاهمون زیر کف وارد شدیم دیگه. حالا میتونه قشنگ نقض بکنه و حضورتون عرض شود که بره استاپ ما رو بزنه. البته اینجا یه مقدار خطرناکه چون افیجی 15 دقیقه هست و همپوشانی داره با مووینگ اوریج. میتونه خطرناک باشه. من فکر میکنم یه مقدار عجولانه وارد شدم. احتمالم داره برسه تا اینجا ولی خطرناکه دیگه تو این منطقه. امیدوارم که ادامه بده، حداقل ما تا ریس فریمون رو بتونیم بذاریم چون به همین سرعت که میاد پایین میتونه به همین سرعت هم بیاد بالا. میبینی؟ بله میبینید با چه سرعتی اومد بالا. رسید به نقطه حساس. بله رسید به مووینگ اوریج. حالا اینجا یه مقدار سخت رد کردنش دیگه. این نقطه که نقطه مهمی هست که حالا تیپی ما هم تقریبا همینجا هست. اگر بتونه زورش برسه که بیاد، اگه کندل قبلش رو بزنه سقفش رو خطرناک میشه. چه جایی ما وارد شدیم جای حساس. البته دیگه تا اینجا هم اومد پایین دیگه. من قرار بود که دیگه طبق دیدگاه هم اینجا وارد بشم. حالا دیگه ممکن هم هست که ضرر بشه دیگه. بله به شدت قدرتمند داره میاد بالا. بله سقف کندل قبل رو زد. روز پرچالشی بود به خاطر اینکه خیلی حرکت کرد رفت بالا. بله
میریم برای تاچ شدن استاپ احتمالاً. بله امروز معامله ما استاپ خورد. ما باید منتظر میموندیم که این به این نقطه برسه. الان از اینجا میخواد احتمالاً بره بالا. یه ذره عجولانه شد ولی اشکال نداره. حالا دیگه دیدگاه هم این بود دیگه. در صورت الان هم باز میتونه بیاد پایین. شاید ممکنه که بیاد به این FVG برسه، از اینجا دوباره شروع کنه به پایین اومدن. ولی دیگه بازاره دیگه، باید ببینیم که چجوری میخواد حرکت بکنه. ما طبق دیدگاهمون عمل کردیم و وارد معامله شدیم دیگه. حالا این معاملهمون ضرر شد دیگه. این هم از معامله امروز من. بله دیدید که معامله امروز به چه صورت پیش رفت. خیلی پرقدرت داره میره بالا. این میخواست همون اصلاح رو انجام بده. میتونستم صبر بکنم، باید صبر میکردم یه مقدار، ولی خب دیدگاه هم تو اون زمان اون بود دیگه. حالا خورده ای نیست، بالاخره بازاره و معامله کردن هم همینه دیگه. یه ورش برده یه ورش هم ضرره. در صورت خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله هم بزنید که من محتوای تولید می‌کنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.